سلام دوستای خوبم، امیدوارم حال دلتون هر جا هستید خوب و عالی باشه. من امروز اومدم یکی از فروشگاه‌های بزرگ توی جنوب تهران. اینجا فروشگاه نجم خاورمیانه هست و من تعجب کردم. حالا چهارشنبه است و ساعت هلوش 1 بعد از ظهر هست. خیلی خلوت بود. الانم بعد از چند روز، 1 هفته 2 هفته بعد از جنگ 12 روزه هست. بریم با هم دیگه قیمت محصولات رو ببینیم چطوری شده تو این روزایی که گذشته و آیا محصولات گرونتر شده یا نه، که طبعا گرونتر شده. من سعی میکنم اقلام ضروری و چیزایی که استفاده میشه رو قیمت‌ها رو به شما بگم. الان این قیمت برنج هاشمی 10 کیلویی زده 3,315,000 تومان. برنج هاشمی اعلاش 10 کیلویی 3,500,000. آذوقه شکسته 5 کیلویی فکر کنم 1,230. برنج دودی 2,5 کیلویی زده 875. عنبربو 5 کیلویی 1,030,000. اگر شما قیمت دیگه‌ای میدونید حتما برام بگید. خیلی واقعا به نظر من برای خانواده ایرانی که مثلا مصرف همیشگیش برنجه، واقعا یه 10 کیلو برنجه حالا خوب بخواد بخره 3 میلیون تومان واقعا خیلی سخته به نظر من. بریم قسمت روغن ها هم ببینیم که قیمت ها به چه جوره. مثلا روغن کنجت مثلا شیررضا 1 کیلو 600 تومانیش 1,090,000. یه روغن کرمانشاهی 1,070,000. روغن ذرت شیررضا 138 تومن. حالا اینا کیلوهاشو من نمیتونم دقیق حالا همشو بگم، ولی رنج قیمت مثلا فامیلای معمولی بود 66 تومن. بریم قسمت خوراکی و تنقلات، مثلا شکلات و اینا که وحشتناک گرون شده. واقعا من تعجب میکنم. مثلا از چیزای کوچیک بگیر، مثلا یه مثلا پروتئین بار کوچیک شده، مثلا اینی که الان نگاه میکنین 31 تومن. مثلا کاکائوهای کوچیک که مثلا بسته‌های کاکائویی مثلا 80 گرمی، مثلا اینی که میبینید 85 تومن. مثلا مدل دارکش مثلا 130 تومن. دراژه های کوچیک مثلا شده 76 تومن. خب خیلی گرونه برای یه چیزای معمولی. مثلا این قیمت به نظر من خیلی گرون هست. مثلا شکلات‌های مثلا این تافی‌های گلدن شیرین عسل شده مثلا 360 تومن. بالاییاش مثلا 73 تومن بود. آبیا از بسته‌های کاکائو خیلی گرون شده. مثلا تافی‌های کره‌ای مثلا میوه‌ای یه بسته‌اش شده 130 تومن. مثلا پاستیل که نگم خیلی گرونه. از مثلا پاستیل شیبابا 68 تومن هست. قیمت سس‌ها هم بهتون بگم. سس هزار جزیره مثلا 71 تومن. فرانسوی هم همین قیمت. مثلا مایونز الان اینی که من برداشتم 144 تومن. خب مثلا اینجا سانستار بلوبری 124 تومن. از اون کوچیکاش شده 28 تومن. سانستار بزرگ مثلا 117 تومن. کوکای کوچیک 23 تومن. انرژیزا مثلا 47 تومن. خب اینجا مثلا این سس‌ها انواع مختلف دوباره قیمت ها مثلا متفاوته. مثلا سس مایونز بزرگ دلپذیر 190 تومن. کوچیکترش 76 تومن. موشکی 71 تومن. قیمت ها واقعا تغییر کرده. به نظر من گرون هست. مثلا سس‌های تند کوچیک 53 تومن. یه مدلش 54 تومن. از اون زردای برند هست 148 تومن. قرمز 155 تومن. موشکی 56 تومن. خیلی به نسبت گرون هست. ماهی و اینا که نگم، انواع مختلف قیمت ها خیلی زیاد. اینجا هم همه مثلا خرماها و قیمت ها هم واقعا متفاوت و متغیر. هر کدوم یه قیمت خاص خودشونو دارن.
تخم مرغ هم متفاوت بود قیمتش، مثلا 30 تاییش 170 تومن شده، یه مدل 20 تاییش 145 تومن. پنیر پیتزام انواع مختلف و قیمت‌های مختلف، از کوچیکش گرفته 200 تومن تو برو تا دیگه 400 و خورده 500 تومن. خب قسمت این ترشیجات هم براتون بگم قیمت‌ها رو. ترشی هم قیمت ها متفاوته، مثلا زیتون 295 تومن، یه مدلش 268 تومن. مثلا از این ترشی بلال 199 تومن کوچولوها، ترشی کلم 85 تومن، انواع مختلف از 147 تومن، 170 تومن، 169 تومن، 215 تومن، انواع مختلف. و واقعا بازم به نظر من قیمت ها گرون هست. از این ترشک های آلو بخارا 109 تومن، آلو جنگلی هم 155 تومن، زغالخت 173 تومن و بیس میوه هم 173 تومن بود که من اینجا همشون رو دیدم و دلم هم خواست. امیدوارم شما دلتون نخواد چون اینا خیلی خوشمزن. بریم خب قسمت کالباسا و چیزای خوشمزه که میدونم خیلی طرفدار داره ولی فوق‌العاده گرون شدن. مثلا کالباس خشک ممتاز مثلا 6 کیلویی 652 تومن، ژامبون مرغ 90% 452 تومن. اینا محصولات گوشتیرانن که دارم بهتون میگن. ژامبون 90% گوشتیران 849 تومن. یه مدل کالباس گوشت و مرغ 693 تومن، ژامبون مخصوص 827 تومن و قیمت بقیه‌اش هم مثلا کالباس مارتادلا 40% معمولی 226 تومن. یه مدل دیگه مثلا ژامبون تنوری 787 تومن، کراکف 90% گوشتیران 462 تومن، هات‌داگ پنیری 388 تومن. یه مدل سوسیس کبابی گوشت 814 تومن، هات‌داگ 60% 492 تومن. خیلی قیمت ها بالاست، یعنی یه 2 تا ذره میگیری مثلا 2 تا دونه مثلا میشه 100 تومن. به نظر من این محصولات هم اینقدر مضرن و فوق‌العاده گرونشون کردن، فکر نکنم کسی توانایی خریدن اینجور چیزا هم داشته باشه. واقعا یعنی مسئولین باید به فکر معیشت مردم باشن. خیلی اوضاع خرابه به نظر من و از پس چیزای خیلی کوچیک نمیتونیم بر بیام، از چیزای معمولی شیر و ماست و اینجور چیزا که واقعا یه چیزای خیلی معمولی و پیش پا افتاده هست. واقعا اگر فکر نکنیم قدرت خرید، یعنی فکر نکنن من چی کارم، قدرت خرید مردم خیلی به صفر میرسه. کلن این چیزای خوراکی ها خیلی به نظر من خوراکی معمولی الان این مثلا 28 تومن چیه، مثلا یه چیز کوچیک 30 تومن بگیری. مثلا از این کیک های پم آشغال به نظر من اینا مثلا شده مثلا 8 و 600. مثلا هانی پرز شده مثلا 15 و 300. مثلا یه مدل دیگه 19 و 800. خیلی گرونن. مثلا این چیزای کوچیک وحشتناک شده. از این کرم یعنی کره های مغزی واقعا وحشتناک، قیمتشو نگم، خیلی از 1 تومن و نگم براتون، فوق‌العاده گرونن که دیگه آدم نمیتونه از اونجور محصولات رو بخره. خدا به خیر گردونه. یعنی واقعا فعلا هنوز اول راه هستیم، تازه جنگ 12 روزه تموم شده و واقعا تبعاتش رو کم کم مردم عزیزمون شاید ببینن. انشالله که این اتفاق نیفته و یه
تغییری ایجاد بشه، آمریکا تحریما رو برداره، هرچند به نظر من هیچ ربطی به آمریکا نداره. الان مثلا این کیک های مثلا کوچیک مینیا شده مثلا 68 تومن. محصولات واقعا لبنی که همیشه ماشاءالله دوست داشته گرون بشه، هیچکی جلوشو نگرفته. مثلا آخرین قیمتی که من شیر میگیرم مثلا 49 تومن، 60 تومن هم هست. این پنیر پیتزا که الان نگاه کردید این مثلا 400 و مثلا خورده هست، 1 کیلویی 2 کیلویی 400 خورده ای، یه مارک معمولی. مثلا قیمت محصولات مثلا همین کافه و اینجور چیزا هم وحشتناک گرون شده بود. من مثلا قهوه فوری رو هنوز 2 هفته پیش اینجا خریدم 100 تومن بهش اضافه شده. شوینده ها که نگم براتون، قیمت ها همه مثلا 200، مثلا پیریلای بزرگ مثلا 290 تومن، پودر لباسشویی 290 تومن. خیلی خوب برای یه چیزای معمولی این قیمت ها سرسام آور هست و واقعا با این حقوقایی که میدن فکر نکنم کفاف بده. و الان مثلا این شوینده مثلا کوچیک 200 تومن. خب چیه مثلا؟ از این محصولات پوستی که نگم براتون که خیلی گرون شده. مثلا این آبرسان کامان بزرگاش شده 382 تومن، مثلا کوچیکش 211 تومن. مثلا این دئودورانت مثلا شده 225 تومن. شامپو و اینجور چیزا که نگم براتون. مثلا این شامپو خیلی معمولی، شامپویی که ما اصلا آدم حسابش نمی کنیم، فوق العاده گرون شده. مثلا این بسک مثلا شده بزرگش شده مثلا 155 تومن، خیلی گرونه. مثلا پرژک آشغالی 100 تومن شده. مثلا یه ژیلت 168 تومن. خب خیلی گرونن واقعا برای اینجور چیزا. کرم و محصولات مثلا ضد آفتاب و اینجور چیزا هم، مثلا اسپری ها مثلا همه 260 تومن. مثلا ضد آفتاب مثلا آردن مسخره شده 198 تومن، هیدرودرم 260 تومن. مثلا پیکسل شده 430 تومن. این کلن به نظر من وحشتناکن. تبلیغایی که کردن برای ضد آفتاب به نظر من نصفش الکیه. نظر شما برام مهمه، بگید برام که به چه صورته. خوبم، امیدوارم که این ویدیو تونسته باشه رضایتتون رو جلب کنه. شما اگه نظری دارید در مورد اوضاع مملکت حتما برام کامنت کنید، نظرتون رو بگید. آیا واقعا درست میشه این مملکت یا نه؟ ممنون میشم که کانالمو سابسکرایب کنید، برام حتما نظرتون رو بنویسید. خیلی دوستتون دارم، مواظب خودتون باشید. به امید روزی که همه مردم ایران اوضاعشون خوب بشه و هیچ ناراحتی بابت خرید اقلام کوچیک زندگیشون نداشته باشن. خیلی مخلصم، مواظب خودتون باشید. ایامتون به شادی. خدا نگهدار.